حالا همه میدونن هر کسی که با بایدن باشه، با اوباما باشه، تو چپ باشه، به قدرت میرسه و خطراتش هم میدونه. یک دفعه تو برنامه گفتم، گفتم ما شجاعت ما همین بس که راجب رضا پهلوی و فرح دیبا و هاشمی رفسنجانی در خارج کشور حرف بزنیم، یا مثلا ما بیایم به بایدن حمله کنیم. خب من که آف کورس میدونم فردا میتونن بگن حسینی عاشق بچهای دو ساله، سکس با دختر پسرای دو ساله است، آقا حسینی داره مواد رد میکنه، آقا پناهندگیشو باطل میکنه، میفرستیمش تهران کشته میشه، نمیدونم این آدم تکسش فلان میده، خیلی کارا میتونن بکنن، قوی ان دیگه، میتونن خیلی کارا رو بکنن. اینا رو همه رو میدونیم، شما ریاست رو بدونید، ما اصلا کل مطلب رو میدونیم، اینکه کجا پول در بیاریم میدونیم، میدونیم الان اگه بگیم مرگ بر ترامپ چه سودی میکنیم، چه سرعت رسانه زدنمون رو میدونیم، همه رو میدونیم. پس چرا داریم این کار میکنیم؟ چون میخواییم مستقل باشیم. ما یک رهبر پاتریوتیم، ما باید رهبریت پاتریوت رو به دنیا تدریس کنیم بعدن، یا از اونها یاد بگیریم چیزای خوبشون. ما باید شاخصه هایی در این رهبریت پاتریوتی داشته باشیم، و اگر یک کسی مثل نتانیاهو میشی که خودش میگه حماس تروریسته، بعد بهش پول میده، اصلا هیچ آدم پاتریوتی برش، هیچ آدم باناموس، وقتی یک کسی میگه تروریسته، این حزب، این گروه تروریستیه، هیچ آدم باناموسی پول نمیده. شرایط اون زمان اصلا یک آدم میدونی، اصلا یک آدم باناموسی هیچ وقت به اون آدم پول نمیده، یعنی امکان نداره که ترامپ رئیس جمهور بشه بعد بیاد فردا بگه به حماس پول بدیم. مثلا اگه تروریستی بدونه ها، حالا خیلی ها میگن اصلا حماس اونجا رأی آورده تو کشور، دموکراسی حماس رو به قدرت رسونده، دموکراسی حماس رو اونجا به قدرت رسونده، یادتون باشه. اصلا این خوش دیر سواله، یا تروریست یا نیست. این تروریست چطور پولش دیم؟ جواب نمیده. شرایط اون موقع بوده، سیاست، این سیاست مادر قهوه، سیاست آدمی سالم نیست اصلا. یک آدم سالم که میبینه داره یه نفر مثلا تروریست یا داره بچه میکشه یا زن میکشه، مگه میتونه پول بده؟ اصلا نمیفهمیم ما این چیزا رو. دلیل اینکه نمیفهمیم مطالب اینکه خیلی میفهمیم، این یک مشکلاته.